آمدی یلدا عزیزم، خیر مقدم گویمت، اما نمیدانم کجا جایت دهم گرمت کنم، چون خانه ام سرد است. دگر مادر بزرگی نیست تا کرسی بچیند از برایت، یا اناری دون کند بر کاسه ات ریزد به جامت، چای گرمی را بنوشی تا شود خوشنوش جانت. بلی یلدا، از آن روزی که رفت مادر بزرگم آسمان دیگر نیامد بر زمین، ماندش همان کرسی ته انباری خانه، میان گرد و خاک روزهای خفته در دیروزها. آمدی یلدا چه خوش، اما کجا؟ کو نازبالشتی که تا تکیه کنی بر آن رود در خستگی هایت؟ بخواند شعر حافظ را دلا، بابا بزرگم از برایت، تا شوی سرخوش به یک شب چله ای زیبا. بلی یلدا، بلی یلدا، تو گویی شادمانی ریشه اندر نسل آنها داشت، بر ما غصه غمها کاشت، بر ما غصه غمها کاشت. شنید حرفم، کشید آهی و یلدا گفت بر من، غم مخور جانا، بیا با یاد آن مادر بزرگ و یاد آن بابا بزرگان، من بچینم از برایت سفره ای رنگین، اناری دون کنم، آجیل ریزم کاسه ات را پر کنم، اما به شرطی که بیاری تو همان کرسی ز انباری، بروبی گرد و خاکش را، فراموشش کنی دیروزها را، خوش شوی امروز و زیبا بنگری فردا و فردا را.